الا، بوستون، 21 می 2008. الا شیشه خالی به دست و ملت عشق به بغل خوابش برده بود. دیوید صبح که به خانه آمد او را در این وضعیت پیدا کرد. لحظه‌ای به نظر رسید می‌خواهد به تخت خواب نزدیک شود و روی زنش پتوی چیزی بکشد، اما انگار فکرش را عوض کرد و سریع به طرف حمام رفت. یه رو بعد الا خودش بیدار شد. صدای دوش گرفتن شوهرش در حمام اصلا متعجبش نکرد. دیوید ممکن بود به خانه زنهای دیگر برود، حتی ممکن بود با آنها باشد، اما هر روز صبح بدون استثنا دوشش را در خانه خودش می‌گرفت. همانطور دراز کشیده در تخت خواب به صدای ریزش آب گوش میداد. کمی بعد صدای در حمام را شنید. دوباره چشمهایش را بست و خودش را به خواب زد. اینطوری بهتر بود. مجبور نبود از شوهرش بپرسد که دیشب کجا بوده و شوهرش هم مجبور نبود جواب او را بدهد. 1 ساعت بعد دیوید و بچه‌ها از خانه بیرون رفتند. الا باز در آشپزخانه تک و تنها ماند. انگار رودخانه زندگیش در مسیر همیشگی جریان داشت. کتاب آشپزی مورد علاقه‌اش را باز کرد و طرز تهیه چند غذا را با دقت خواند. صورت غذای سختی را انتخاب کرد که تا ظهر سرش گرم باشد. سوپ میگوی زعفرانی با نارگیل و پرتقال، 5 نوع ماکارونی با سس قارچ و سبزی تازه، دنده گوساله سرخ شده در سرکه با سیر فراوان. بعد تصمیم گرفت 1 نوع شیرینی هم بپزد، سوفله با شکلات گرم. آخر چرا اینقدر آشپزی را دوست داشت؟ وقتی در آشپزخانه مشغول غذا پختن بود، از محدودیت‌های زندگی روزمره رها می‌شد. آشپزخانه تنها جایی بود که می‌توانست به آن پناه ببرد. شاید لذتی را که بعضی آدم‌ها از عشق بازی می‌برند، الا از آشپزی می‌برد. همه برنامه‌های آشپزی تلویزیون را دانه به دانه تماشا می‌کرد. الا در آشپزخانه زنی کاملا سنتگرا بود. او کلاً به عادت‌هایش وابسته بود. هر روز سر ساعت معینی صبحانه می‌خوردند. اولین یکشنبه هر ماه با همسایه‌ها بساط کباب به راه می‌انداختند و از آنجایی که دیوید عاشق کارش بود، همه کارهای خانه به گردن الا می‌افتاد. حساب و کتاب مخارج را او نگه می‌داشت. مبلمان را او عوض می‌کرد. هر وقت در خانه تعمیرات لازم میشد، او با عمله بنا سر کله میزد. او بچه‌ها را به کلاس باله، بسکتبال، تنیس، مهمانی‌های جشن تولد میبرد و برای انجام تکالیف خانه به بچه‌ها کمک میکرد. شنبه‌ها دیوید الا را برای شام بیرون میبرد. بیشتر وقتها به رستوران تایوانی یا ژاپنی میرفتند. به خانه هم که برمیگشتند، تماس‌های کوتاه و دستپاچه، نوازش‌های سطحی. دیگر میتوان گفت هفته‌ها و ماه‌ها کاری به کار هم نداشتند. الا این را طبیعی میدانست که پس از سالهای طولانی زندگی زناشویی گرایش زوجها به هم کم شود، اما شوهرش جور دیگری فکر میکرد. دیوید به زنش سرد شده بود. خیانت‌هایش آنچنان بی سر و صدا و مخفیانه بود که کمترین کسی بویی نبرد. البته و هر چقدر هم که مخفی کاری کنی، خیانت بوی خاص خودش را دارد و الا این بو را تشخیص میداد. الا دیگر به خودش و بدنش اصلا اهمیت نمیداد. به تناسب اندامش بی‌اعتنا شده بود. بعد از گذشت 20 سال و داشتن 3 فرزند، چراغ زندگی مشترکشان خاموش شده بود. در 3 ساعت بعدی الا 1000 جور فکر و خیال توی سرش وول میزد. آرام آرام آشپزی میکرد. گوجه فرنگی قارچ میکرد، سیر له میکرد، پیاز سرخ میکرد، پوست پرتقال رنده میکرد. بالاخره سفره رنگین چید. دستمالهای سفره کاغذی را به شکل مثلث تا کرد، شمعهای عطری را روشن کرد، دستمال سفره‌ای پارچه را لوله کرد و توی حلقه‌های فلزی گذاشت. کارش که تمام شد، میز شام عیناً شده بود مثل میزهایی که در مجله‌های دکوراسیون عکسشان را میاندازند. خسته شده بود اما ارزشش را داشت. وقتی دید کاری برای انجام دادن ندارد، تلویزیون را روشن کرد. در 24 ساعت گذشته روانشناس جوانی را در خانه‌اش چاقو زده بودند. در بیمارستان آتش سوزی شده بود و 4 دانش آموز به دلیل نوشتن کلمات نامناسب روی دیوارها بازداشت شده بودند. با خودش فکر کرد وقتی وضعیت اینقدر ناامن است، آدم‌هایی مثل عزیز زهرا چطور جرأت می‌کنند به مناطق عقب افتاده دنیا بروند؟ خانواده روبینشتاین شب ساعت 7:30 دور میز شام نشستند. شمع‌های روشن به اتاق پذیرایی حالتی شاعرانه داده بود. اگر کسی از بیرون آنها را میدید، خیال میکرد خانواده بی نقص هستند. حتی نبودن ژانت باعث نشده بود این تابلو خوشبختی آسیب ببیند. اورلی و ایوی بیوقفه درباره مدرسه حرف میزدند. الا از پرچانگی دوقلوها خوشحال بود.
زیرا آنها پرتگاه سکوت میان او و شوهرش را پر کرده بودند. با گوشه چشم دیوید را تماشا کرد که چنگالش را در میگو فرو می‌برد و به دهان می‌گذاشت. شوهرش را کنار زنی دیگر مجسم کرد. معلوم نبود چرا زنی که پیش چشم مجسم می‌کند منشی جوان دیوید نیست، بلکه یکی از ستاره‌های هالیوود، جولیا رابرتس است. درست همان موقع در حالی که غذایش را می‌خورد و شوهرش را تجسم می‌کرد، فیوزی در کله الا پرید. خونسردانه متوجه واقعیتی شد. شاید آدمی بی جربوزه و بی شخصیت وابسته به خانواده‌اش بود. بله، شاید در طول زندگی یاد نگرفته بود روی پاهای خودش بایستد، اما ممکن بود روزی ناگهان همه چیز را رها کند برود. آشپزخانه اش را، سگش را، کلوچه‌های زنجبیلی، شمع‌های معطر، بچه‌ها، خانه شیک، همسایه، مهمانی‌هایی به صرف کباب را، همه را بگذارد و با یک چمدان از این در بیرون برود. مثل ماهی به دنیای مملو از هرج و مرج بیرون شیرجه بزند. بله، الا روبینشتاین آن شب فهمید که روزی به شکلی کاملا غیر منتظره ممکن است طاقتش تاق شود و خودش را در دنیای دیوانه‌ای بیابد که سالها بود با کنجکاوی در تلویزیون به تماشا می نشست. شمس در خانقاهی در بغداد، 26 رجب 640. 9 ماه است که شمس به ما ملحق شده. اوایل خیال می کردم شمس هر آن ممکن است به سرش بزند، کاسه کوزه‌اش را جمع کند و برود. مثل روز روشن است که حوصله خانقاه و قوانین خشک آن را ندارد. عادت داشت مثل پرنده‌ای آزاد و مستقل باشد. زندگی در خانقاه کاسه صبرش را لبریز می کرد. آرزوی یافتن آینه روحش، هم راز و هم دلش چنان عمیق بود که همه اینها را تحمل می کرد و صبورانه 9 ماه منتظر بود. او را از نزدیک زیر نظر داشتم. زمان برای او انگار طور دیگری جریان داشت، سریعتر و غنی‌تر. مسئله ای را که دیگر درویش ها برای درکش به زمانهای طولانی نیاز داشتند، شمس در چند ساعت درک می کرد. هر روز صبح بیرون خانقاه می رود و مدتهای طولانی غرق تماشای طبیعت می شود. حشرات، گیاهان، سمق‌ها، خارها، شبنم‌ها، همه را زیر نظر دارد. هیچ کتابی را باز نمی کند. از خودش علت را پرسیدم. گفت انسان باید عقلش را کودکی گرسنه بداند و با قاشق قاشق علم سیرش کند. اما همانطور که بعضی غذاها برای کودک سنگین است، بعضی آگاهی ها هم برای عقل سنگین است. این را نباید فراموش کرد. نگو یکی از قواعد 40گانه اش این بوده. قاعده 5: کیمیای عقل با کیمیای عشق فرق دارد. عقل محتاط است، ترسان و لرزان قدم بر می دارد. با خودش می گوید مراقب باش آسیبی نبینی، اما عشق اینطور نیست. تنها چیزی که عشق میگوید این است که خودت را رها کن. عقل با آسانی خراب نمی شود، عشق اما خودش را ویران می کند. گنج ها و خزانه ها در میان ویرانه ها یافت می شود. پس هرچه هست در دل خراب است. شمس را هرچه بیشتر می شناختم، بیشتر شیفته فراست، ادب و هوش سرشارش می شدم. در این حال می دانستم که حالتهای استثنایی شمس جنبه های منفی هم دارد. مثلا همیشه حرفش را میزند. به درویش ها آموختم که خطاهای دیگران را به دیده اغماس بنگرند، اما شمس هیچ خطایی را نمی بخشید. اگر کسی اشتباهی میکرد، همان لحظه صریح و رک به او میگفت. حتی اگر میدانست باعث ناراحتی دیگران بشود، باز همان را بر زبان میآورد. او تحمل مسائل روزمره را نداشت. همین که حس میکرد به چیزی عادت میکند، علاقه‌اش را با آن از دست میداد. اگر از صحبت حوصله‌اش سر میرفت، فوراً پا میشد میرفت. نعمت‌هایی که برای دیگران مهم بود، برای او ذره‌ای اهمیت نداشت. به کلمه‌ها اصلاً اهمیت نمیداد. این هم یکی از قواعدش بود. قاعده 6: اکثر درگیری‌ها، پیش‌داوری‌ها و دشمنی‌های این دنیا از زبان ناشی می‌شود. تو خودت باش، به کلمات زیاد بها نده. راستش در دیار عشق زبان نمیراند. عاشق بی زبان است. مدتی بعد زمستان فرا رسید. همراه با سرمای کشنده پیکی نیز از راه دور آمد و نامه آورد. آن نامه همه چیز را زیر و رو کرد. نامه از قیصریه به بغداد، شعبان 640. بسم الله الرحمن الرحیم.
خدمت بابا زمان محترم، سلام علیکم. زمان زیادی است که با چشم سر یکدیگر را ندیده ایم. از خداوند مسئلت دارم این نامه شما و دلتان را در شادمانی بیابد. از مدتها پیش درباره زاویه‌ای که در دامنه‌های بغداد برپا کرده اید خبرهای خوبی میشنوم. امروز در قونیه عالمی زندگی می کند که شاید نامش را شنیده باشید. مولانا جلال الدین. خوشبختم که او را شناختم. نه فقط شناختم بلکه استادش شدم. پس از وفات پدر بزرگوارش مرشدش شدم و سالها بعد از آن نیز طلبه‌اش شدم. مولوی صاحب هنری است که در کمتر عالمی میتوان سراغ کرد. توانایی شکافتن پوسته دین و بیرون کشیدن جوهر جهان شمول و ابدی آن. او وقتی کودک بود عطار درباره‌اش پیشگویی کرد که زود باشد که آتش در سوختگان عالم زند و وقتی هنوز 24 ساله بود به درجه شیخیت رسید. امروز 13 سال از آن زمان می‌گذرد. اهالی قونیه او را نمونه علم و تقوا می‌دانند. مولوی هر قدر هم شخصیتی کامل و واقف به علمش باشد، خلأی درونی دارد که این خلأ را نه خانواده‌اش می‌تواند پر کند نه مریدانش. چند بار حرف دلش را با من زده است. خودش با آن اعتراف می‌کند. هنگامی که پرسید چه باید بکنم، گفتم تو یک رفیق لازم داری. قبل از اینکه قونیه را ترک کنم، او خوابی دیده بود که برایم تعریف کرد. در دیاری دور، در شهری شلوغ، در جستجوی کسی بوده. در اطرافش کلمات عربی نوشته شده بود. هنگام غروب بوده، روی درخت‌های توت کرم‌های ابریشم درون پیلهشان منتظر رسیدن زمانشان بودند. بعد خودش را در حیاط خانه‌اش کنار چاه آب چراغ به دست دیده در فراق کسی می‌گریسته است. ابتدا ندانستم این خواب بر چه چیزی دلالت می‌کند. اما ناگهان روزی به من الهام شد که احتمالاً جایی که مولانا در خواب دیده درگاه شماست. خلاصه این که گمان میکنم رفیقی که مولانا در انتظارش هست زیر سقف خانگاه شما به سر میبرد. سبب نوشتن این نامه نیز همین است. نمیدانم چون این کسی در زاویه شما هست یا نه. اگر هست لطفاً او را از سرنوشتش با خبر کنید. از اینکه زحمتتان میدهم مرا ببخشید. شمس در بغداد، 24 ربیع الاول 641. بابا زمان روزی همه ساکنان خانقاه را جمع کرد و گفت: در شهری نه چندان دور یک علامه دهر زندگی می کند. در تقوا و عبادت کامل است و در علم و معرفت ماهر. همه به او احترام می گذارند. اما چون در عشق الهی فنا نشده، از ظن منیت خلاصی نیافته. به دلایلی که من نمیدانم باید یکی از زاویه ما برود و رفیق و همراز او شود. در این کار فایده بسیار است. با دقت گوش کردم، نفسم را حبس کردم. آنقدر هیجان زده شدم که قلبم در سینه‌ام قرار نمی گرفت. یکی دیگر از قواعد 40گانه از ذهنم گذشت. قاعده 7: در این زندگی اگر تک و تنها در گوشه انزوا بمانی و فقط پژواک صدای خودت را بشنوی، نمیتوانی حقیقت را کشف کنی. فقط در آینه انسانی دیگر است که میتوانی خودت را کاملا ببینی. بابا زمان ادامه داد: این سفر معنوی دشواری است. شما را اینجا گرد آوردم تا شاید داوطلبی از میانتان پیدا شود. 9 نفر داوطلب شدند. من هم دست بلند کردم، شدیم 10 نفر. بابا زمان گفت: اما این را بدانید، این سیاحت پر از سختی و مشقات است و حتی تضمینی برای بازگشت وجود ندارد. همه دستهایشان را پایین آوردند به جز من. بابا زمان سرش را به طرف من گرفت و توی چشمهایم نگاه کرد. پایداریت قابل تقدیر است، اما تو عضو این خانقاه نیستی، مهمانی. پرسیدم چه فرقی می کند استاد؟ بابا زمان بلند شد و گفت: فعلا این مسئله مسکوت بماند. نیازی به عجله کردن نیست. بهار که شد دوباره صحبت میکنیم. دلم گرفت. از درون عصیان کردم. چرا بابا زمان مرا از تجلی سرنوشتم محروم میکند؟ قاعده دیگر را به یاد آوردم. قاعده 8: هیچگاه ناامید نشو. اگر همه درها به رویت بسته شوند، سرانجام عبور راهی مخفی را که از چشم همه پنهان مانده به رویت باز خواهد کرد.
حتی اگر همکنون قادر به دیدنش نباشی، بدان که در پس گذرگاه‌های دشوار باغ‌های بهشتی قرار دارد. شکر کن. پس از رسیدن به خواستت شکر کردن آسان است. صوفی حقیقی کسی است که حتی وقتی خواستش محقق نشده شکرگزار است. باز دوباره بابوزمان همه ما را دور خودش جمع کرد. باز پرسید در این مجلس کسی هست که مایل باشد در قلب او را بگشاید؟ باز من داوطلب شدم. پس تنها شمس تبریزی است آماده این سیاحت. میفهمم، اما پیش از تصمیم گرفتن میخواهم منتظر فرارسیدن پاییز شوم. از حیرت ماتم برد. چرا باید 6 ماه دیگر منتظر باشم؟ چرا باید این همه صبر کنم؟ قاعده 9 به یادم آمد. صبر کردن به معنای ماندن و انتظار کشیدن نیست، به معنای آینده نگر بودن است. صبر چیست؟ به راستی صبر چیست؟ به خار نگریستن و گل را پیش چشم دیدن است، به شب نگریستن و روز را در خیال دیدن. عاشقان خداوند صبر را همچون شهدی شیرین به کام میکشند و هضم میکنند و میدانند که زمان لازم است تا هلال ماه به بدری کامل تبدیل شود. دوباره بابا زمان ما را فرا خواند و باز سؤالش را مطرح کرد. این بار هم فقط من دست بلند کردم. او گفت شکی نیست که تو تنها کسی هستی که باید در این مسیر قرار بگیری. فردا سپیددم از خانقاه ما جدا می شوی. رفتم دست او را بوسیدم. بابا زمان با چشمانی پر از شفقت و نگرانی، درست مانند پدری که پسرش را به جنگ می فرستد، با اندوه آمیخته به غرور به صورتم نگاه کرد. نامه را از جبهش در آورد و به من داد. معلومم شد که باید به قونیه بروم و عالمی به نام مولانا جلال الدین را در آنجا پیدا کنم. الا، بوستون، 22 می 2008. صبح پنجشنبه بود. وقتی همه رفتند دوباره الا تنها ماند. دید چراغ قرمز پیامگیر تلفن چشمک میزند. همین که دکمه را فشار داد صدای مخملی ژانت اتاق را پر کرد. گفت مادر اونجا هستی؟ مثل اینکه نیستی، وگرنه گوشی رو بر می داشتی. میدونی از دستت خیلی عصبانی شدم، اما الان دیگه گذشته. البته کارت اشتباه بود، نباید به اسکات زنگ میزدی. گرچه میفهمم چرا این کاری کردی مامان جون. احتیاجی نیست که همیشه دستم رو بگیری و مواظبم باشی. اشک در چشمان الا حلقه زد. نوزادی ژانت به یادش آمد. پوست تنش قرمز بود، صورت کوچکش پر از چین و چروک و نوک انگشت‌هایش مثل شیشه شفاف. چون ریه‌هایش به اندازه کافی رشد نکرده بود. هفته‌ها داخل دستگاه تنفس نگه داشته بودند. الا چند شب بیخوابی کشید برای آنکه مطمئن شود نوزاد نارسش ماندنی است. روز به روز، هفته به هفته به هر دم و بازدمش دقت کرده بود. آخرین پیام صدای ژانت موجدار شد. مامان جون خیلی دوستت دارم، یادت نره. الا لبخند زد. یاد نامه عزیز زهارا افتاد. پس درخت دلهای شکسته در گواتمالا کار خودش را کرده بود. الا به دخترش تلفن زد. او در کتابخانه در حال درس خواندن بود. گفت عزیزم برای کاری که انجام دادم متاسفم. ژانت گفت خودتو ناراحت نکن، مسئله نیست مادر. بعد با حالتی تردیدآمیز و خجالتی گفت مادر راستی واقعا احساس بدبختی میکنی؟ حرفایی که زدی راست بود؟ الا سریع قضیه را درز گرفت. گفت نه اصلا احساس بدبختی نمی کنم. 3 بچه فوق‌العاده تربیت کردم، چطور ممکنه بدبخت باشم؟ اما ژانت قانع نشده بود. گفت نه منظورم اینه که با پدرم خوشبختی؟ الا که دید نمیتواند دروغ خوبی پیدا کند گفت البته خب بعد از این همه سال عاشق ماندن خیلی سخته. همه زن شوهرها اینطوری هستن. ژانت گفت درکت میکنم مادر. و بعد خداحافظی کرد. به محض اینکه گوشی رو گذاشت آرزو کرد عاشق شود، کاری رو که هیچ وقت نکرده بود. قبل از پایان روز نامه‌ای برای عزیز نوشت و گفت عزیز گرامی، به خاطر کاغذی که به درخت دلهای شکسته آویزان کردی از تو ممنونم. تو باعث شدی من با دخترم آشتی کنم. نتیجه گیریت درست بوده. مدام بین 2 قطب در رفت آمدم، یا خیلی مداخله میکنم یا خیلی منفعلم. از توکل گفته بودی. هیچ وقت در زندگی از این کلمه استفاده نکردم.
باید اعتراف کنم تسلیم تو هم با آرامشی که درباره‌اش حرف میزنی. راستش جنم صوفیگری ندارم، اما یک چیز را میدانم. رابطه هم با ژانت وقتی درست شد که من از مداخله و پافشاری دست کشیدم. دوست داشتم من هم برای تو دعا کنم. دوست جدیدت در بوستون، الا. شمس در بغداد، 6 ربیع الثانی سال 641. امروز صبح از بابا زمان حلالیت طلبیدم و به راه افتادم. پشت اسب پریدم و 4 نعل تاختم. به نوک تپه که رسیدم ایستادم و برای آخرین بار از دور به خانقاه نگاه کردم. چهره خسته بابا زمان لحظه‌ای در ذهنم مثل صاعقه جرقه‌ای زد و خاموش شد. می‌دانستم دلواپس من است، اما راستش دلیلی برای دلواپسی نیست. باید دلواپس کسانی باشیم که از عشق دور می‌شوند، نه کسانی که 4 نعل به طرف عشق می‌تازند. قاعده 10: به هر طرف که می‌خواهی برو، شرق، غرب، شمال، جنوب، برو. اما هر سفری که آغاز می‌کنی در واقع سفری است به دنیای درون. آن کس که به درون خود سفر می‌کند سرانجام عرض را طی خواهد کرد. من نمی‌دانستم در قونیه چه چیزهایی در انتظارم هست، اما آماده‌ام برای در آغوش کشیدن هر سرنوشتی که در انتظارم هست. قاعده 11: قابله ها می‌دانند که هیچ زایمانی بدون درد نیست. برای آنکه تویی نو و تازه از تو ظهور کند باید برای تحمل سختی ها و دردها آماده باشی. شب پیش از ترک خانقاه در نور لرزان شمع نشستم و با تکه آینه موهایم را تراشیدم. بعد با آرامش تک به تک ریش و سبیلم را، حتی ابروها را کاملا تراشیدم. صورتم را در آینه دیدم، جوانتر شده بود و روشنتر. تمام موها که رفته بود، نه سنم مانده بود، نه اسمم، نه جنسیتم، نه گذشته، نه آینده. تنها برای حال مهر شده بودم تا ابد. به اتاق بابا زمان رفتم و خواستم حلالیت بگیرم. تبسمی نامحسوس کرد و قوطی به دستم داد. درون قوطی 3 چیز بود: آینه‌ای با قاب نقره‌ای، دستمال ابریشمی گلدوزی شده و یک شیشه کوچک بلوری. گفت اینها در طی سفر کمکت می کنند. هر وقت اعتماد به نفست متزلزل شد، این آینه زیبایی درونت را به تو نشان خواهد داد. اگر اعتبارت لکه‌دار شد، این دستمال ابریشمی به تو یادآوری می کند که مهمترین چیز پاکی قلب است و مرهم درون شیشه زخمهای ظاهری و باطنیت را مداوا می کند. از او تشکر کردم. حرفی برای گفتن نمانده بود. قاعده 12: به راستی که عشق سفر است. مسافر این سفر چه بخواهد چه نخواهد از سر تا پا عوض می شود. کسی نیست که رهرو این راه شود و تغییر نکند. شاگرد مو قرمز، 6 ربیع الثانی سال 641. بی آنکه به بهایش فکر کنم، اسب ابلقی را از استبل دزدیدم و به دنبال شمس تبریزی به راه افتادم. سعی کردم متوجه آمدنم نشود. در طول راه شمس به بازاری رسید تا آذوقه راه تدارک ببیند. با خودم گفتم الان وقتش هست و خودم را جلوی اسبش انداختم. شمس از بالای اسب خم شد، پرسید: پسر نادان، چرا روی زمین خوابیدی؟ زانو زدم و مثل گداها 2 دستم را جلویش گرفتم و التماس کردم اجازه بده با تو بیایم. میخواهم مریدت باشم. شمس گفت من نه مراد میخواهم نه مرید. حوصله اینها را ندارم که سرمشق کسی باشم. با این حرفها مرا پس راند. قاعده 13: در این دنیا بیش از ستاره های آسمان مرشد نما و شیخ نما هست. مرشد حقیقی کسی است که تو را به دیدن درون خودت و کشف کردن زیبایی های باطنت رهنمون شود، نه آن که به مرید پروری مشغول شود. التماس کنان گفتم رخصت بده من هم بیایم، به پاهایت میافتم. شمس گفت جنمش را داری؟ گفتم بله.
گفت خب پس برو به نزدیکترین میخانه یک کوزه شراب بخر و بیا. دهانم از حیرت باز ماند. بعد از این همه تلاش برای پخته شدن در راه تصوف حالا به شرابخانه بروم؟ گفتم استغفرالله، توبه، اگر پدرم بشنود پاهایم را میشکند. مردم چه فکر میکنند؟ شمس گفت تو نمیتوانی مرید من شوی. به اینکه دیگران چه فکری میکنند خیلی اهمیت میدهی. اگر اینطور باشی انتقادهای آنها نمیگذارد کاری بکنی. فهمیدم که فرصت همراهی با شمس را از دست دادم. او گفت تو میخواهی به دریای تصوف قدم بگذاری اما حاضر نیستی بهایش را بپردازی. اینطوری نمیشود. برای یکی پول و ثروت تله اصلی است، برای دیگری شهرت و مقام، برای دیگری تن و شهوت. انسان در وهله اول باید از شر چیزی خلاص شود که در این دنیا بیشترین اهمیت را برایش دارد. این اولین شرط قدم گذاشتن در راه حقیقت است. پس از گفتن این حرفها گردن اسبش را نوازش کرد. بعد گفت برگرد پیش پدر و مادرت. صنعتکاری با شرف پیدا کن و شاگردش شو. حسی درونی به من میگوید که در آینده بازرگانی موفق میشوی، اما مواظب باش که حریص نباشی. آنگاه برایم دست تکان داد و دور شد. نگاه های سوزان شمس را تا اعماق قلبم حس میکردم. الا، بوستون، 24 ماه می 2008. در طول فصل بهار در خانه زیبای خانواده روبنشتاین کسی که صبح زودتر از بقیه بیدار می شد الا بود. او صبحانه را به بهترین شکل آماده می کرد و از اینکه وظایف مادریش را به خوبی انجام می داد به خود می بالید. اما آن روز صبح وارد آشپزخانه که شد، به جای آنکه آب پرتقال بگیرد و نان توست کند، ایمیل هایش را بررسی کرد. ایمیل عزیز زهارا آمده بود. الای عزیز، خیلی خوشحال شدم که با دخترت آشتی کردی. من هم امروز صبح این روستای کوچک گواتمالا را ترک کردم. هر وقت جایی را ترک میکنم انگار بخشی از وجودم را آنجا جا گذاشتم. چه مثل مارکوپولو دنیا را بگردیم، چه از گهواره تا گور توی خانه بمانیم فرقی نمی کند. برای همه ما زندگی رشته‌ای از تولدها و مرگ هاست. قبل از ترک آنجا به مراقبه پرداختم. به تو فکر کردم، به دوست جدیدم در بوستون. سعی کردم حاله های تو را ببینم. 3 رنگ زرد گرم، نارنجی خجالتی و بنفش لب فرو بسته اطراف تو دیده شدند. در آخرین ایستگاه در گواتمالا از پیرزنی برای تو گلیم خریدم. گلیمی با 3 رنگ زرد، نارنجی و بنفش. تصادف عجیبی است. اگر بخواهی میتوانم گلیم را برایت پست کنم، یا روزی که در بوستون قهوه میخوریم همراه خودم بیاورم. الا اندیشید چقدر قشنگ مینویسد عزیز، چه گرم، چه صمیمی. خاطرات ناگواری که گمان میکرد فراموش کرده دوباره جان گرفتند. کودکیش را به خاطر آورد، تنهاییش را، آزردگیش را، مادرش را با آن پیشبند سبز مغز پسته‌ای، با قالب گرد کیک پزی، ماسکی به رنگ خاکستر به صورت. یاد بدن بیجان پدرش افتاد که در روز عید کریسمس خودش را دار زده بود. او در جوانی مادرش را مسئول خودکشی پدرش می‌دانست. تصمیم گرفت اشتباهات مادرش را تکرار نکند. می‌خواست ازدواج کند و شوهرش را خوشبخت کند. برای همین به جای آنکه مثل مادرش با مردی مسیحی ازدواج کند، خواسته بود با یهودی همدین خودش پیوند زناشویی ببندد و دیوید را به شوهری انتخاب کرده بود. تا سالهای زیادی رابطه الا و مادرش خوب نبود. غرق همین افکار بود که ناگهان با صدای کرکر خنده جا خورد. 4 جفت چشم دید که موزیانه نگاهش میکردند. اورلی، ایوی، ژانت و دیوید. اورلی گفت مامان چی شده؟ 2 ساعت داریم صدات میزنیم. دیوید گفت چرا اینقدر زل زدی به مانیتور؟ ایمیل عزیز زهارا در مانیتور باز مانده بود. الا تند لپتاپش را بست و گفت آخر باید برای مؤسسه انتشاراتی کلی مطلب بخوانم. گزارشم را باید به موقع تحویل دهم. دارم روی این رمان کار میکنم. ایوی گفت اما گزارش نمی نوشتی، داشتی ایمیل هایت رو میخواندی. صورت الا سرخ شد.
چرا وقتی بچه‌ها به بلوغ میرسند دوست دارند اشتباهات بزرگترها را پیدا کنند. آن روز صبح الا صبحانه درست نکرده بود. او به دور و برش نگاه کرد. نه از قهوه جوش بخار بلند میشد، نه تخم مرغی روی اجاق گاز بود. توستر هم که خالی بود. چه اتفاقی افتاده بود؟ زنی که مثل آدم آهنی هر روز صبحانه آماده میکرد آن روز فراموش کرده بود. تمام فکر و ذهنش پیش عزیز زهرا بود. مولانا قونیه 4 جمادی الاول سال 642. بیدار که شدم دیدم امشب ماه در آسمان شکوه خاصی دارد. آنقدر درخشان است که انگار مرواریدی قلاسا بالای سرمان آویخته است. از رخت خواب بیرون آمدم، به حیات غرق مهتاب نگاه کردم. چون این زیبایی هم مهمانی چشم است هم مهمانی دل. اما ماه هر قدر هم چشم نواز باشد، نه داروی لرزش قلبم هست نه دوای لرزش دستم. امشب هم ناگهان از خواب بیدار شدم. کرا خاتون همسرم آهسته گفت: سرورم، رنگ رخت پریده، نکند باز همون خواب همیشگی را دیده ای؟ آب برایت بیاورم؟ گفتم نگران نباش، تو بخواب. با خودم گفتم حتما دلیلی دارد که مدام همان خواب را میبینم. 40 شب است این خواب را میبینم، پس حکمتش گشوده میشود و میفهمم رؤیایم نشانه چیست. این بار در خواب دیدم در اتاقی که به نظرم بسیار آشنا بود و همه جایش قالی ایرانی انداخته بودند، رحلی جلوی خودم گذاشتم و کتاب میخوانم. درست روبرویم درویشی نشسته بود. قامتش ظریف و بلند بود. صورتش را با دستمالی ضخیم پوشانده بود. در صفحه‌ای که میخواندم یک ترکیب توجهم را جلب کرد: خزانه غیب. همان لحظه که میخواستم این عبارت را تفسیر کنم با حیرت متوجه چیزی شدم. نگو چیزی که گمان میکردم شمعدانه است دست راست درویش بوده است. 5 انگشتش را به جای 5 شمع به طرف رحل میگرفته، انگشتانش شعله‌ور شده و میسوخته. نگو درویش خودش را میسوزانده و به من نور میتابانده است. از این قسمت به بعد خوابم هر شب یکسان است. در خانه هم هستم، اتاقها را یکی یکی میگردم تا آن درویش را بیابم. بعد به حیاط میروم، همه جا غرق گلهای زرد است. به چپ فریاد میزنم، به راست فریاد میزنم. کسی که دنبالش میگردم آب شده است و رفته است توی زمین. التماس کنان میگویم نرو، دستم به دامانت، ای عزیزتر از جانم کجایی؟ صدای نحس و بدشگون میشنوم. تکانی میخورم، به طرف چاه میروم. حیاط به یک بار غرق نور می شود. ته چاه یک جفت چشم سیاه است. چشمان مرده به چشمانم دوخته شده. وداع می گوید با این عالم. یکی فریاد می زند کمک کنید، کشتندش. کسی چه می داند؟ شاید آن کسی که فریاد می زند خود من هستم. آن هنگام فریاد می کشم پشت سر هم و خیس عرق. زنم بیدار می شود و تنگ در آغوشم می گیرد. مهربانانه در گوشم نجوا می کند: سرورم، خوبی؟ نکند باز همان خواب را دیده ای؟ بعد از خوابیدن کرا خاتون آهسته به حیاط رفتم. در چنین لحظاتی غمی مبهم وجودم را فرا می گیرد. دلیلش را نمی دانم. زندگیم روشن، بختم یار، وضعم عالی است. تا به 37 سالگی برسم خدا بیش از آن چه می خواستم به من داده است. علم کشف الهی که انبیا، اولیا و علما هر یک به فراخور خیش از آن بهره بردند، به قدر خود سهم دارم. سالها در مدرسه تدریس کردم. طلبه های زیادی نزد من آموزش دیدند و مردمانی که پیشم می آیند می گویند کلامم بر دلشان آب می پاشد و راهنماییشان می کند. پس از فوت همسر اولم گویی دنیا بر سرم خراب شد. خدا از کرا خاتون راضی باشد، زیرا در سایه وجودش طعم شادی و محبت را بار دیگر چشیدم. من با این زندگی درخشان و بی‌عیب و نقص چرا باید هر شب در خواب با آه و افسوس به دنبال کسی بگردم؟ با این همه نعمت‌ها و خوشبختی که در زندگی من جاری است، اما احساس نقصان و خلأ دست از سر من بر نمی دارد. خلایی که آن را درک نمی کنم، خلایی که روح مرا حریصانه می خورد. هر جا که می روم خلأ درونی با من است، خلایی که آرامش و شادی را از زندگی من می رو باید.
شمس در قونیه، 5 جمادی الاول 642. من که تمام عمرم در سیر و سفر گذشته است، عادتی قدیمی دارم که بی استثناء قبل از ورود به هر شهری انجام می دهم. من قبل از ورود به دروازه های شهر می ایستم و به تمام اولیای آنجا درود می فرستم، خواه مرده باشد خواه زنده، چه مشهور چه گمنام. زیرا به نظر من صاحبان اصلی هر شهر اولیای آن شهر هستند. فرقی نمی کند که ساکنان آن شهر مسلمان باشند یا مسیحی یا یهودی یا زرتشتی، در هر جایی مسلما یک ولی هست و راهنمای بشریت آنها هستند. طبق عادت وقتی به قونیه رسیدم عادت همیشگیم را به جا آوردم، اما چیز عجیبی دیدم. اولیای شهر به جای آنکه به سلامم جواب دهند، مثل سنگ‌های شکسته قبرستان ساکت و بی صدا ماندند. گفتم شاید صدایم را نشنیده باشند، برای همین از نو و با صدای بلند سلام کردم، اما این بار هم سکوت کردند. فهمیدم اولیای قونیه صدای من را شنیدند، اما اجازه ورود من به آن شهر را نمیدهند. کلمه هایم را به باد سپردم تا به هر 4 طرف ببردشان. ای اولیای قونیه، چرا به من اجازه ورود نمی دهید؟ مدتی بعد باد با این جواب برگشت: ای درویش، رخصت می دهیم، اما بدان 2 چیز کاملا متضاد در انتظارت هست، وسط ندارد. یا با عشقی صافی روبرو می شوی یا با نفرت محض. اگر می خواهی در این موضوع اندیشه کن. در پاسخ گفتم غمی نیست، تا زمانی که عشق صافی هست همان کافی است. به محض شنیدن این حرف اولیای قونیه یک صدا رخصت دادند و در حقم دعای خیر کردند. نمیخواستم فوراً وارد شهر شوم. بالای تپه‌ای زیر درختی کهنسال نشستم. اسبم مشغول به نیش کشیدن علف‌های دور بر شد و من به نظاره شهری نشستم که ساختمان‌های زیبایی داشت. مناره‌های قونیه مثل تکه شیشه‌های شکسته زیر آفتاب برق می‌زد. هر از گاه صدای اوعوی سگ‌ها، عرعر الاغ‌ها، قهقهی بچه‌ها و فریاد دورگردها را می‌شنیدم. شهری زنده بود. کمی نگران بودم. همان موقع یکی از قواعد 40گانه را به یاد آوردم. قاعده 14: به جای مقاومت در برابر تغییراتی که خداوند برایت رقم زده است، تسلیم شو. بگذار زندگی با تو جریان یابد، نه بدون تو. نگران این نباش که زندگیت زیر و زبر شود. از کجا معلوم؟ شاید زیر زندگیت بهتر از رویش باشد. صدای دوستانه از فکر به درم آورد: سلام علیکم درویش. جوانی هیکلمند را دیدم. گفتم علیکم السلام. پرسید چرا تک و تنها نشسته ای؟ اگر از اسب سواری خسته شده ای بپر روی گاری تا قونیه ببرمت. لبخند زدم و گفتم تو با این گاو پیر و ضعیف چگونه میخواهی من را به شهر برسانی؟ روستایی گفت این گاو را دست کم نگیر. پیر است، ضعیف است، اما بهترین دوست من است. از شوخی خودم خجالت کشیدم. گفتم از تو و آن گاو عذرخواهی میکنم، مرا ببخش. مرد روستایی گفت تا حالا کسی از گاو من معذرت خواهی نکرده است. و لبخند زد، لبخندی گرم و توأم با خجالت. این را که شنیدم متأثر شدم. گفتم ای جوان، خدا در قرآن می‌فرماید ما انسان را به بهترین شکل آفریدیم. انسان اشرف مخلوقات است، با ارزش است. این را که شنیدم واقعا متأثر شدم. به یاد قاعده 15 افتادم که خداوند هر لحظه در حال کامل کردن ماست، چه از درون چه از بیرون. هر کدام از ما اثر هنری ناتمامی هستیم. هر حادثه‌ای که تجربه می‌کنیم، هر مخاطره‌ای که پشت سر می‌گذاریم برای رفع نواقص ماست. پروردگار به کمبودهایمان جداگانه می‌پردازد، زیرا اثری که انسان نام دارد در پی کمال است. روستایی چشمهایش را بست و باز کرد. پرسید نکند تو هم برای گوش دادن به موعظه آمده ای؟
اگر اینطور است همین الان باید راه بیفتی. امروز از همیشه شلوغ‌تر است، اما عجب خطیب بزرگی است. به او گفتم واقعا چرا موعظه های مولوی اینقدر طرفدار دارد؟ روستایی مدتی سکوت کرد و بعد گفت ببین، بلاهای زیادی سر ده ما آمده. اول قحطی، پشت سرش مغول‌ها از راه رسیدند، سوختند، ویران کردند، به غارت بردند، مردها را کشتند، زنها را بردند. من اما هیچ کدام از قوم و خویش‌ها و عزیزانم را از دست ندادم، نه خانه زندگیم را. با این حال احساس می‌کنم که همیشه غمی توی دلم هست. پرسیدم خب این چه ربطی به مولوی دارد؟ روستایی غرق در تفکر گفت آخر همه میگویند اگر چند دفعه به موعظه های مولانا گوش بدهی دلت از غم پاک می شود. گفتم بیا تا قونیه با هم برویم، تو هم در راه از مولانا برایم بگو، باشد؟ افسار اسبم را به گاری بستم و کنار مرد روستایی نشستم. روستایی نان و پنیر بز تعارفم کرد. صحبت کنان غذایمان را خوردیم و من زیر سایه اولیا به قونیه قدم می گذاشتم. شمس در قونیه، 4 جمادی الاول 642. بعد از آنکه مرد روستایی مرا تا مرکز شهر رساند، در کاروانسرایی ساکن شدم. سپس برای گشت و گذار در کوچه های قونیه از آنجا خارج شدم. به نوازنده های کولی، سیاحان عرب، زوار مسیحی، تجار یهودی، راهب‌های بودایی، شاعرهای فرنگی، بندبازهای چینی، مارافساهای هندی، افسونگرهای زرتشتی و فیلسوفهای رومی برخوردم. دلاک‌های دورگرد با اسباب حجامت منتظر مشتری بودند. اهالی به زبانهای فرنگی، یونانی، فارسی، ترکی، کردی، عربی، ارمنی، سوریانی، عبرانی و با لهجه‌های مختلف تکلم می‌کردند. این انسان‌ها به رغم تفاوت‌های بیشمارشان یک چیز مشترک داشتند: ناکامل بودند. هر کدامشان اثری بودند نیمه تمام. قاعده 16: خداوند بی نقص و کامل است. او را دوست داشتن آسان است. دشوار آن است که انسان فانی را با خطا و ثوابش دوست داشته باشی. فراموش نکن که انسان هر چیزی را فقط تا آن حد که دوستش دارد میتواند بشناسد. پس تا دیگری را حقیقتاً در آغوش نکشی، تا آفریده را به خاطر آفریدگارش دوست نداشته باشی، دوست داشتن حقیقی را درک نکردی. توی کوچه های تنگ و دکانها و بازارها می گشتم. در هر گوشه بالاخره یکی پیدا می شد که درباره مولانا حرف بزند. کنجکاو بودم راز این همه محبوب بودن چیست؟ با خودم فکر کردم این همه شهرت و حلوا شدن چه تأثیری بر نفس آدمیزاد دارد. همانطور که راه می رفتم به شمال شهر رسیدم. خانه ها خرابتر، باغچه ها ویرانتر، بچه ها فقیرتر بودند و توی کوچه ها دعوا می کردند. کم کم به محله بدنام قونیه رسیدم. انتهای کوچه سنگ فرش که سربالای تیزی داشت، خانه نیمی ویران بود. جلوی خانه چند زن در حال صحبت کردن بودند. ناگهان در خانه باز شد و زنی هیکلدار بیرون پرید. قد بلند و درشت هیکل، با شکمی مانند خمره. لبهایش کلفت بود و پشت لبش سیبیل سیاه تیغ تیغی داشت. فهمیدم که آدمی که دارم میبینم هم زن است و هم مرد. خنثی‌ست. خنثی از من پرسید اینجا چه میخواهی درویش؟ خودم را معرفی کردم. مگر شما درویش ها تا چشمتان به زن و دختر میافتد فرار نمی کنید؟ اینجا چه میخواهی؟ اینجا بدنام ترین منطقه شهر است. اعتراض کردم و گفتم به نظر من کثیفی در درون است و نه بیرون. این یکی از قاعده هاست. گفت چه قاعده ای؟ گفتم قاعده 17، آلودگی اصلی نه بیرون و در ظاهر، بلکه در درون و در دل است. لکه ظاهری هر قدر هم بد به نظر بیاید، با شستن پاک می شود، با آب تمیز می شود. تنها کثافتی که با شستن پاک نمی شود پلیدی های درونی است که قلب را مانند پیه در میان می گیرد. خنثی خودش را به نشنیدن زده بود. گفت شما درویش ها مختان پاک معیوب شده. اینجا همه جور مشتری می آید به جز درویش ها. گفتم ببین،
هر انسانی یک کتابی مبین است. هر کدام از ما در اصل کتابی هستیم که راه می رود و نفس می کشد. کافیست جوهر خودمان را بشناسیم. فاحشه باشی یا باکره، افتاده باشی یا عاصی، فرقی نمی کند. آرزوی یافتن خدا در قلب همه ما، در اعماق وجودمان پنهان است، به انتظار کشف شدن. از لحظه‌ای که به دنیا میاییم گوهر عشق را در درون خود داریم به انتظار کشف شدن. این هم یکی از قاعده هاست. این بار نپرسید از کدام قاعده حرف میزنی. من ادامه دادم. قاعده 18: تمام کائنات با همه لایه‌ها و بغرنجش درون انسان پنهان است. شیطان مخلوق ترسناک نیست که بیرون از ما در پی فریب دادنمان باشد، بلکه صدایی است در درون خودمان. در خودت به دنبال شیطان بگرد، نه در بیرون و در دیگران. فراموش نکن هر که نفسش را بشناسد پروردگارش را شناخته است. انسانی که نه به دیگران بلکه به خود بپردازد پاداشش شناخت آفریدگار است. خنثی با شنیدن این حرفها چشمهایش را تنگ کرد و با حالتی تهدیدآمیز گفت: ای درویش دیوانه که برای روسپی ها موعظه می کنی. نمیدانم چه کسی هستی، چه کاری در قونیه به دنبال چی هستی، اما این دور و ورا دیگه پیدات نشه. الا، بوستون، 30 می 2008. الا هنوز از شوهرش نپرسیده بود که آن شب کجا مانده است. این روزها بیشتر وقتش صرف نوشتن گزارش درباره ملت عشق میشد. این قصه خیالی که کوچکترین ربطی به زندگی خودش نداشت به شکلی عجیب در برش گرفته بود. موقع خواندن رمان زهارا گوشه دنج پیدا می کرد و بی آنکه به مسائلی فکر کند که ذهنش را درگیر کرده بود، آرام آرام با جریان داستان پیش می رفت و آرامش پیدا می کرد. بقیه چیزها در زندگی روزمره‌اش تکراری بود. وقتی بچه‌ها آن دور بر بودند، زن و شوهر طوری رفتار می‌کردند که انگار همه چیز رو به راه است. غیر ارادی نقش بازی می‌کردند. اما وقتی تنها می‌ماندند، خیلی زود معلوم می‌شد که میانشان چه خراب است. علت این که الا از دیوید درباره خیانت‌های او سوال نمی‌کرد، این بود که نمی‌دانست با آن چه کند. سلیمان میخواره در قونیه، 7 جمادی الاول 642. هرچه ته پیمانه باقی مانده بود تا ته سر کشیدم و طرفهای نیمه شب از میخانه خارج شدم. شنگول بودم و خودم را خوشبخت احساس می کردم. توی کوچه راه می رفتم و چارقهایم تق تق صدا می کرد. یاد مولانا افتادم و هیاهویی که موقع گذشتنش از کوچه به راه افتاده بود. ناگهان چشمم به گزمه ها افتاد. گفتم سلام علیکم. گزمه ها جواب سلامم را ندادند. به جایش پرسیدند این موقع شب توی کوچه چه کار میکنم؟ من کنان گفتم هیچ کار، داشتم میرفتم خانه. یکی از گزمه ها کمی جلو آمد و هوا را بو کشید و گفت چه بوی گندی میاد. آن یکی فوراً ادامه داد بله، بوی گند شراب میده. هنوز گیج و مست و ملنگ بودم که یک دفعه شلاقی در هوا تکان خورد و شرق صدا داد. گزمه گفت شراب خوردن گناه است مگر نمیدانی؟ حس کردم مایه‌ای ولرم و شور توی دهانم جمع شده. فهمیدم دارم خون خودم را مزه مزه میکنم. دستم را سپر صورتم کردم اما فایده‌ای نداشت. با هر ضربه‌ای که فرود می آمد فریادی خفه از دهانم در می آمد. ضربه های شلاق ناگهان قطع شد. خواستم چیزی بگویم اما خونی که توی دهنم جمع شده بود نگذاشت حرف بزنم. حالت تهوع پیدا کردم. روی لباسهایم استفراغ کردم. کارشان با من تمام شده بود. پشتشان را به من کردند و رفتند. نمیدانم چه مدت همونجا خوابیدم که ناگهان با صدای پای بیدار شدم. کسی داشت به من نزدیک می شد. از میان سایه ها درویشی قد بلند و لاغر جلو آمد. نزدیک شد، سلام کرد، کمکم کرد بلند شوم. خودش را معرفی کرد، گفت اسمم شمس تبریزی است. اسمم را پرسید. شروع کرد به پاک کردن خونهای روی صورتم. زیر لب گفت زخمی، هم باطنن هم ظاهرن، هم از درون هم از بیرون.
از جیب جبهش شیشه بلوری درآورد. گفت این مرهم را روی زخمهایت بگذار. ذاتی مبارک در بغداد هدیه داده بود. پس قسمت تو بوده. زخم درونت عمیق‌تر از زخم بیرونت است. من کنان تشکر کردم. مهربانیش تحت تأثیرم قرار داده بود. گفتم مردی که شلاقم زد گفت امثال من روی زمین زیادی هستند. این را که گفتم صدایم می لرزید. از ضعیف بودنم خجالت کشیدم. شمس گفت حرف اشتباهی زده. وجود همه تک به تک ضروری است. چیزی تصادفی یا اضافی در جهان وجود ندارد. این یکی از قواعد است. پرسیدم از کدام قواعد حرف میزنی؟ گفت قاعده 21. به هر کدام از ما صفاتی جداگانه عطا شده است. اگر خدا میخواست همه عیناً مثل هم باشند، بدون شک همه را مثل هم میآفرید. محترم نشمردن اختلافها و تحمیل عقاید صحیح خود به دیگران بی احترامی است نسبت به نظام مقدس خدا. به سختی گفتم حرفهایت قشنگ است، اما من به همه چیز شک دارم، حتی به خود خدا. شمس لبخندی زد. گفت شک کردن که چیز بدی نیست. اگر شک کنی یعنی اینکه زنده‌ای، در جستجویی. یالا بیا تا خانه برسانمت. زخمهایت را میبندم. بعدش هم باید بخوابی و استراحت کنی. یک دستم را دور گردنش انداخت و کمک کرد سر پا بایستم. اما در وضعیتی نبودم که بتوانم راه بروم. درویش این را که دید بدون معطلی کولم کرد. بوی خون به دماغم خورد. خجالت کشیدم. گفتم مرا کول نگیر، بوی گند میدهم. گفت نگران نباش، تو فقط راه خانه‌ات را به من نشان بده. توی راه گفتم درویش یک سوال دارم. شرابی که صوفی ها از آن حرف میزنند شراب واقعی است یا مجازی؟ شمس لبخند زنان گفت ای وای سلیمان، این را میخواهی بدانی چه فرقی میکند؟ سرانجام به در خانه من رسیدیم. با احتیاط زمینم گذاشت و گفت قاعده 22. عاشق حقیقی خداوند وارد میخانه هم که شود آنجا برایش نمازخانه می شود و آدم دائم الخمر وارد نمازخانه هم که بشود آنجا برایش میخانه می شود. در این دنیا هر کاری که می کنیم مهم نیت ماست نه صورت کار. پس از آن که شمس به خانه رساندم دمر روی تشک خوابیدم. درد زخمها نمی گذاشت بخوابم، اما در درونم آرامش عمیقی را احساس می کردم. شمس در قونیه 18 جمادی الاول 642. از وقتی به قونیه آمدم آدمهایی را شناختم. آدمهای ضعیفی که دیگران آنها را تحقیر می کنند. دوست دارم بدانم میانه مولانا با این قشر ضعیف چگونه است. اهل قونیه مرا نمی شناسند، اما خودم که خودم را می شناسم. مهم نیست، همه چیز رو به راه است. هر کس نفسش را بشناسد او را شناخته است. قاعده 23. زندگی یک اسباب بازی پرزرق و برقی است که به امانت به ما داده‌اند. برخی اسباب بازی را آنقدر جدی میگیرند که به خاطرش گریه میکنند و پریشان میشوند و برخی ها هم همین که اسباب بازی را به دست میگیرند کمی با آن بازی میکنند و میشکنند و زمین میاندازند. یا زیاده بهایش میدهیم یا بهایش را نمیدانیم. از زیاده روی بپرهیز. صوفی نه افراط میکند و نه تفرید. صوفی همیشه میانه را برمیگزیند. مولانا در قونیه. تا جان در بدن دارم روز آشناییم با شمس تبریزی را فراموش نخواهم کرد. مسجد مثل همیشه شلوغ بود و صفحات تنگ هم. بعد از اتمام موعظه از مسجد بیرون آمدم. اسبم را آماده کرده بودند و یالش را با نخهای طلایی بافته و زنگوله‌های نقره‌ای آویزان کرده بودند. در اطرافم هنگامی به پا بود. آدم‌هایی که می‌خواستند برایشان دعا کنم، یا گداهایی که پول می‌خواستند، یا افرادی که می‌خواستند به آنها باطل و سحر بدهم، یا مریض‌هایی که می‌خواستند آنها را شفا بدهم. در این فکرها بودم که چشمم به درویشی افتاد با نگاه‌های نافذ. نگاهش از خنجر تیزتر بود. دستهایش را به دو طرف باز کرد و درست وسط کوچه ایستاد. تنم لرزید. اسبم آشفته شد. روی پاهای عقبیش بلند شد.
کم مانده بود مرا به زمین بیاندازد. درست در همان لحظه درویش چشمانش را به اسبم دوخت. نزدیکش آمد. در گوش حیوان چیزهایی گفت که اسب فوراً آرام شد. آن وقت چشمانش را به من دوخت و مرموزانه نگاهم کرد و گفت: ای علامه دهر مولوی، این همه راه آمدم تا از تو سؤالی بپرسم. گفتم بپرس. گفت از اسب پیاده شو تا همتراز باشیم. این را که شنیدم حیرت کردم. خون به صورتم دوید. عصبانی شدم. کسی تا آن موقع با من آنگونه سخن نگفته بود. پیاده شدم و گفتم میخواهم سؤالت را بشنوم. گفت به نظر تو حضرت محمد والاتر است یا بایزید بسطامی؟ گفتم این چه سوالی است؟ پیغمبر رسول خداست. آن را با یک صوفی برابر میدانی؟ ادامه داد: خوب فکر کن. پیامبر فرموده است: پروردگارا تو را آنگونه که شایسته است نشناختم. ما عرفنا که حق معرفتک. و بایزید میگوید: سبحانی ما اعظم شأنی. خودم را ستایش میکنم. خدا را در خرقم دارم. مرتبه متعالی است. یکی خودش را در مقایسه با خدا کوچک میداند و دیگری خدا را در درون خودش دارد. کدام بالاتر است؟ گفتم عشق خدا به دریا میماند. هر انسانی به قدر ذاتش از آن آب بر میدارد. این که هر کس چقدر بر میدارد به گنجایش ظرفش بستگی دارد. ظرف بسطامی در برابر پیامبر کوچک بود. یک جرعه نوشید و مست شد. اما در قرآن آمده که آیا سینه‌ات را برایت نگشادیم؟ یعنی خداوند ظرف درون او را بزرگ کرده است. تبسمی بر لبان درویش نشست. به او نگاه کردم. برق شیدایی چشمان سیاهش را تشخیص دادم. یاد خوابی افتادم که بارها دیده بودم. فهمیدم درویشی که جلوی من ایستاده همون مردی است که در خواب می‌دیدم. الا بوستون 8 ژوئن 2008. نامه‌نگاری‌های عزیز و الا هر روز بیشتر از قبل می‌شد. عزیز زهارا در نظر الا پازلی بود که سعی می‌کرد قطعاتش را پیدا کند و سر جای خودش بگذارد. با هر ایمیلی که از او می‌رسید چیزی جدیدی درباره او می‌فهمید. مثلا میدانست عزیز عکاسی حرفه‌ای است. روح کوچ‌نشین ها را دارد. به جاهای دوردست دنیا سفر کرده است. به هر جای دنیا که می رود حس می کند آنجا خانه خودش است. سیبری، شانگهای، کلکته، کازابلانکا. اسباب سفرش فقط یک کوله پشتی بود. او هیچ ترسی از رفتن به مناطق مختلف نداشت. در حالی که زندگی الا به برکه‌ای راکد می مانست. و زندگی عزیز چون رودی خروشان بود. الا از دین خیلی خوشش نمی آمد و فکر می کرد که دین باعث کشت و کشتار می شود. او فکر می کرد بنیادگرایی اسلامی از بنیادگری مسیحی و یهودی هم خطرناکتر است و اسلام را دینی سختگیرانه و بسته می دانست، مخصوصا برای زنها. او دلش برای زنهای مسلمان می سوخت و خودش را خوش شانس می دانست که یکی از آنها نیست. اما عزیز موضوع دین و ایمان را جدی می گرفت و شخصیتی قوی داشت. عزیز اسکاتلندی بود. در حالی که آتئیستی دو آتشه بود یک بار مسلمان شد. از وقتی خودش را می شناخت مخالف خشونت بود و معتقد بود علت درگیری آدم‌ها دین نیست بلکه زبان است. آدم‌ها با زبان دچار سوء تفاهم می شوند. الا همیشه در آینده زندگی می کرد. بخش قابل ملاحظه‌ای از روزش به برنامه‌ریزی کردن برای سال بعد، ماه بعد و روز بعد می گذشت. اما از نظر عزیز زمان یعنی اکنون و هر چیزی به جز زمان حال از نظر او نوعی خطا محسوب می شد. به همین سبب اعتقاد داشت که عشق نه به آینده ربط دارد نه به گذشته. عشق در لحظه اکنون جاری است. علاءالدین در قونیه اول رجب 642 روزی که آن درویش بیمو با آن لباس عجیب و غریب سر راه پدرم سبز شد من آنجا نبودم.
اما داستان آشنایی پدرم با آن درویش را شنیدم. همه قونیه درباره درویشی حرف می زدند که مولانا در مقابل او تعظیم کرده بود و دستش را بوسیده بود. تا آن لحظه ندیده بودم که پدرم جز در برابر فرمان روایان سرخم کند. به خانه آمدم، از نامادریم کرا خاتون درباره آن درویش سوال کردم. او با نگرانی گفت: یواشتر، پدرت و درویش به کتابخانه رفتند و در را به روی خود بستند. آن روز گذشت. از کتابخانه بیرون نیامدند. مگر چقدر حرف داشتند که به هم بزنند؟ مردی مثل پدرم چه چیز مشترکی با درویشی عادی دارد؟ 1 هفته گذشت. هفته دیگر هم کرا خاتون هر روز چاشتشان را آماده می کرد و در یک مجمع جلوی در کتابخانه می گذاشت. هر روز غذاهای لذیذ می پخت، اما پدرم و شمس جز تکه نان گندم و پیاله شیر بز چیز دیگری نمی خوردند. نظم خانه به هم خورده بود. نمی فهمیدم آنها به هم چه می گویند. گوشم را به در می چسباندم تا حقیقت را بفهمم، اما چیزی دستگیرم نمی شد. ناگهان صدای درویش را شنیدم که می گفت: دیگر زمان خارج شدن از این اتاق فرا رسیده است مولانا. در روزهای گذشته درباره 40 قاعده صوفی مسلکانی که دلی باز و روحی در پرواز دارند صحبت کردیم و هر روز در باب یکی از قاعده ها به تفکر پرداختیم. امروز آخرین قاعده را هم به اتمام رساندیم. بهتر است به میان مردم درآییم. نبودنت باعث نگرانی خانواده‌ات شده است. پدرم اعتراض کرد: نگران نباش، همسر و پسرانم آنقدر عاقل هستند که حال مرا درک کنند و چند روز دیگر نبودنم را تاب بیاورند. شمس گفت: زوجت را نمیدانم، اما 2 پسرت به اندازه زمستان و تابستان با هم فرق میکنند. پسر بزرگت راه تو را میپیماید، اما پسر کوچکت متفاوت است. حسد، شک و انتقاد دلش را سیاه کرده است. با شنیدن این حرفها صورتم داغ شد. ای درویش بیشعور، هنوز که مرا نشناخته ای چگونه جرأت میکنی این گونه درباره من سخن بگویی؟ در آن لحظه بود که فهمیدم چه بلایی سرمان آمده. به خاطر شمس تبریزی زندگی من زیر و رو شده. دیگر هیچ چیز مثل سابق نخواهد بود. مولوی قونیه رجب 642. زندگی انسان سیر و سفری دائمی است. از گهواره به گور سیر می کنیم. در حال سفریم. پیش روی من 7 مرحله جداگانه است. 7 پله است. دانایان به هر منزلی نامی دادند. اگر نفسمان از این مراحل تک به تک نگذرد و بر این گمان باطل بماند که موجودی متفاوت است، نمیتواند سفر را به پایان برساند و به حق بپیوندد. انسان در دروغ و خسران و ظن میماند. تا 7 پله را نپیماید نمیتواند به حقیقت برسد. مرتبه اول نامش نفس اماره است. مرحله نفس خام و بکر و نتراشیده که مدام دیگران را مقصر می داند. افسوس که آدم‌های زیادی در تمام عمرشان در همین پله اول می مانند و از این آلودگی رها نمی شوند. آدمی که جز امور دنیوی در فکر چیز دیگری نیست و طمع مال و مقام و قدرت دارد، در این مرحله قرار دارد. اشخاصی را که کشتی زندگیشان در اینجا لنگر انداخته فوراً میتوان شناخت. آنها همیشه دیگران را مقصر و گناهکار اعلام میکنند. همیشه از دیگران خورده میگیرند. به همان راحتی که نفس میکشند شایعه میپراکنند و تهمت میزنند. به هیچ وجه نقصی در وجود خود نمیبینند. خیلی راحت در مورد دیگران حکم میدهند. تمام زندگیشان در شک و شبهه و تکبر سپری می شود. ما در وجود خودمان هم می توانیم چون این ویژگی هایی را ببینیم، زیرا هیچ انسانی نیست که اسیر نفس اماره نشده باشد. اما راهکار مهم این است که سریع بتوان از این چاله خارج شد، وگرنه به چاهی بزرگ سقوط خواهیم کرد. و اما مرحله دوم، انسان هر وقت نقص‌ها، عیب‌ها، هوس‌ها و امیال نفسش را شناخت و تصمیم گرفت آن را اصلاح کند، آن زمان به سفری درونی می رود. از آنجا به بعد چشمانش نه رو به بیرون بلکه رو به درون می چرخد.
به این ترتیب گام به گام به منزل بعدی نزدیک می شود. این منزل درست برخلاف منزل قبلی است. در اینجا فرد به جای آن که دیگران را مقصر بداند، همیشه تقصیر را در وجود خودش می یابد. در هر واقعه‌ای خودش را می کاود و مقصر می داند. این پله عالم زیبا و من زشت است. در این مرحله نفس به نفس لوامه بدل می شود، یعنی نفس سرزنش کننده و مقصر داننده خود. و اما مرحله سوم، در این مرحله شخص پخته تر می شود و به نفس ملهمه می رسد. در این نقطه نفس در مرحله الهام گیرندگی است. فردی که در این مرحله قرار دارد از هر چیز و هر کس که در دنیا می بیند الهام می گیرد. او از انسانهای دیگر، از کلام آنها، از اتفاقاتی که برایش می افتد، از آنچه برای دیگران رخ می دهد الهام می گیرد و به تدریج به مرحله تسلیم بودن می رسد و در این تسلیم بودن آزادگی را تجربه می کند. در اینجا تسلیم بودن نوعی آزادی است. آزادی یعنی رهایی از چون و چراهای بیهوده. برخی از افرادی که به مرحله نفس الهام گیرنده می رسند به آگاهی می رسند. این مقام با آن که گهگاه قبض یعنی تنگی و فشردگی پدید می آورد، اما اکثر اوقات بست، گشایش و گسترش را به همراه دارد. احساسات فرد در این مرتبه آنچنان شکوفا و زیباست که باعث شادمانی دل سالک می شود. اما نکته مهم این است که بیشتر کسانی که به این مرحله می رسند نمی خواهند از آن خارج شوند. گمان می کنند به پایان راه رسیده اند، حالان که هنوز مسیر سلوک ادامه دارد. این مرحله آهنگین و رنگین است و خیلی ها نمی توانند اراده و بصیرت و جسارت پیشتر رفتن را در خود بیابند. به همین سبب است که سومین منزل با آن که مانند باغ بهشت لطیف است، برای آنان که هدفی والاتر دارند نوعی دام محسوب می شود. مرحله چهارم، شخصی که موفق شود از این مرحله فراتر رود به مقام نفس مطمئن نمی رسد. دیگر نفس او مثل سابق نیست، بالکل تغییر می کند. شخص مالک شعوری بسیار والاتر است. چشمش سیر و دلش باز شده است. دیگر درد پول و شهرت و مال و مقام ندارد. با دیگران به خوبی رفتار می کند و فقط هنگام نماز نیست که آرامش دارد. همیشه در نمازی دائمی به سر می برد. قلبی را نمی شکند، حق بنده ای را نمی خورد، بر کسی خورده نمی گیرد و عیوب دیگران را می پوشاند و مال و ملک را به خدای مالک الملک تسلیم می کند. مرحله بعدی نفس راضیه است، شهر توحید. انسانهایی که به اینجا می رسند همیشه خوشحال، آرام و سپاسگزارند. به امور دنیوی اهمیت نمی دهند و فریب دنیا را نمی خورند. مقام بعدی نفس مرضیه است. خداوند از این نفس رضایت دارد و به آن نفس پسندیده می گویند. شخصی که به اینجا می رسد چراغ راه دیگران می شود. نورش را به راه هر که بخواهد می تاباند. مانند قطبی حقیقی و چراغی خاموش نشدنی همیشه روشنی می بخشد. گاهی شفا هم می دهد. از افراط و تفرید می پرهیزد. در هیچ موضوعی اغراق نمی کند. جدا افتاده ها را به هم می رساند. دشمنان را آشتی می دهد. محیط ها را لطیف می کند. نسیمی ملایم می ماند که در سخت‌ترین اقلیم ها می وزد. فرد در هفتمین و آخرین مقام به نفس کامل می رسد. در اینجا گمان نفسی متفاوت بالکل از بین می رود. فردی که به این مرحله می رسد خود را یک موجود جدا از دیگران نمی بیند. شمردن منازل راه حق آسان است. این مرحله کامل ترین و بهترین مرحله است که فرد به وحدت می رسد. خود را از هیچ کس جدا نمی بیند.
شمردن منازل راه حق آسان است، اما طی کردن آن دشوار. در این راه نه تنها موانع زیاد است، بلکه پیش رفتن در خطی مستقیم غیر ممکن است. ضمانتی هم وجود ندارد که شخص به مقام‌های والا برسد و همانجا ماندگار شود. الا، بوستون، 9 ژوئن 2008. الا هیچ وقت از تنها ماندن خوشش نمی آمد، اما این اواخر برای اولین بار در زندگیش برای تنها ماندن در خانه لحظه شماری می کرد. این هفته به جلسه کلوپ آشپزی نرفته بود. این اولین غیبتش بود. آرامشی عجیب وجودش را فرا گرفته بود و در عرض چند هفته از زنی که زندگیش یک نواخت بود به زنی تبدیل شده بود، پر از سهلنگاری، شانه خالی کردن و راز داشتن. پس از مدتی دیگر ایمیل کفاف نمیداد. شروع کردند به تلفن زدن. طوری شد که با وجود 7 ساعت فاصله زمانی روزی نبود که تلفنی صحبت نکنند. صدای الا موقع حرف زدن با عزیز ملایم و شکننده می شد. خنده را که شروع می کرد قهقهش موج بر می داشت، طوری که انگار نمی توانست از خنده سیر شود. اینها تمرین قهقه زدن زنی بود که هیچگاه در زندگی یاد نگرفته بود خودش را رها کند. یاد نگرفته بود به حرف دیگران گوش ندهد. همیشه خودش را سرکوب و خواسته هایش را سانسور کرده بود. و جالب این که با این رها شدن شرایط زندگی الا کاملا تغییر کرد. ایوی که نمره های ریاضیش پشت سر هم بد می شد معلم خصوصی گرفته بود. اورلی که به خاطر بد غذایی پیش روانپزشک می رفت برای اولین بار امروز صبح توانست نصف بشقاب املت بخورد. و ژانت اعلام کرد با اسکات به هم زده. الا تصمیم گرفت در روابطش با بچه‌ها حالت تحکم آمیز نداشته باشد. قبلا خودش را مرکز این خانواده می شمرد، اما اینک روند حوادث را با نگاهی بی‌طرف نظاره می کرد. دیوید متوجه شده بود زنش فرق کرده. این روزها زود به خانه برمیگشت. الا حدس می‌زد مدتی است زنهای دیگر را نمی بیند. دیوید روزی چند بار می پرسید عزیزم خوبی؟ همه چی رو به راهه؟ الا می گفت بله خیلی هم رو به راهه و لبخند میزد. این زن و شوهر حرف زیادی برای گفتن نداشتند. یک بار صبح و یک بار شب موقعی که با بچه‌ها دوری میز آشپزخانه می نشستند 1-2 جمله با هم رد و بدل می کردند. همین و بس. پیش از این برای آنکه زندگی زناشوییشان آسیبی نبیند آبها را گل نمی کرد. خودش را به نفهمی می زد. اما الان با هر حرکتش انگار می گفت از همه چیز خبر دارد ولی برایش مهم نیست. الا خودش را قوی تر از آنچه بود احساس می کرد. آرامشی عمیق وجودش را فرا گرفته بود. شمس در قونیه 8 محرم 643. در این دنیا انسان‌هایی هستند که 30 روز ماه رمضان روزه می‌گیرند، عید که شد برای کفاره گناهانشان گوسفند سر می‌برند، به حج می‌روند، هر روز بارها عبادت می‌کنند، اما در دلشان نه جایی برای محبت است نه جایی برای مرحمت. پس برای چه این همه زحمت می‌کشند؟ واقعاً برای چه این همه زحمت می‌کشند؟ مگر بدون دوست داشتن و دوست داشته شدن می‌شود ایمان آورد؟ اگر عشق نباشد عبادت کلمه‌ای خشک و خالی و بی‌معناست. انسان باید در رگ‌هایش عشق به خدا وجود داشته باشد. بعضی‌ها گمان می‌کنند خدا آن بالاها نشسته و در مکه و مدینه به دنبال او می‌گردند یا در مسجد محلهشان. مگر خدا در مکان می‌گنجد؟ چه غفلتی! او تنها در یک جاست، در دل عاشقان. برای همین است که خداوند می‌گوید من در زمین و آسمان نمی‌گنجم، فقط در دل بنده مؤمنم هستم. این افراد ابلهانی هستند که با خدا معامله می‌کنند. پشت سر این و آن غیبت میکنند، به ناموس مردم چشم دارند، حق را ناحق میکنند، بعد خیال میکنند با 2 گوسفند قربانی کردن و 4 دعا از برخواندن همه چیز درست میشود. اگر قلبت پاک نباشد بیهوده وضو نگیر.
آفریدگار تاجر نیست که با امثال تو تجارت کند. آفریدگار بقال نیست که گوشه از دفترش ستون گناه داشته باشد و در گوشه دیگر ستون ثواب، بعد این دو را از هم کم کند و حسابت را در بیاورد. پروردگار از این حسابهای پست منزه است. او زیبایی است پرشکوه، نوری است بی پایان و رحمتی است بی کران. برای چه باید بت را بپرستیم یا خدا را بپرستیم؟ پروردگار من همیشه زنده است، اسمش حی است. پروردگار من بسیار دوست دارنده است، اسمش ودود است. چگونه میتوانم پشت سر انسانهای دیگر بدگویی کنم اگر باور داشته باشم که خداوند همه چیز را میشنود و اسمش رقیب است؟ تا زمانی که پاهایم توان راه رفتن داشته باشد و نفسم برآید و قلبم بتپد، برای ستایش او ترانه می سرایم و دایره می شوم و چرخ می زنم. حال که از روحش در من دمیده است، من هم در هر نفسم او را یاد می کنم. نفس خودم را خرد می کنم تا وقتی که ذره‌ای در بی‌نهایت شوم، حبه‌ای در عشق و گردی در عمارت عظیمی که او ساخته است. با شور و شوق به طرف او خواهم رفت، نه فقط به خاطر چیزهایی که به من ارزانی داشته، بلکه به خاطر چیزهایی که از من دریغ کرده. برای خاطر آن چیزها هم خدا را شکر می کنم، چون تنها اوست که می داند چه چیز به صلاح من است. قاعده 24: انسان اشرف مخلوقات است و باید در هر گام به یاد داشته باشد که او موجودی معمولی نیست، خلیفه خدا بر روی زمین است. باید به گونه‌ای رفتار کند که شایسته چنین مقامی باشد. انسان اگر فقیر شود، به زندان بیفتد، آماج تهمت و افترا هم شود، به اسارت هم رود، باز هم باید مانند خلیفه‌ای سرافراز، چشم و دل سیر، با قلبی مطمئن رفتار کند. شریعت میگوید مال تو مال خودت، مال من مال خودم. طریقت میگوید مال تو مال خودت، مال من هم مال تو. معرفت میگوید نه مال منی هست نه مال تویی. حقیقت میگوید نه من هستم نه تو هستی. متعصبها به جای آن که خود را در عشق خدا فنا کنند و با نفس خود جهاد کنند، همیشه با دیگران می جنگند و از نسلی به نسل دیگر تخم ترس می پاشند. اگر انسان بدبینانه نگاه کند به همه جا، طبیعی است که همه جا بدی می بیند. این انسانها هر جا زلزله یا خشکسالی ببینند، آن را نشانه غضب خداوند می شمارند. حالان که خداوند آشکارا گفته است رحمتم بر غضبم سبقت می گیرد. با این حال این افراد می نشینند و نظاره می کنند و می خواهند حق انتقامشان را بگیرند. زندگی آنها پر است از کینه و خصومت، نامهربانی و سیاهی. مبادا درختها باعث شوند جنگل را نبینی. به آیهای تنها قناعت نکن، باید جزءها را در پرتو کل ببینی. کل در جوهر پنهان است. افراد متعصب به جای آن که جوهر و کل قرآن را ببینند، به یکی دو آیه بسنده می کنند، به دستورهای اولویت می دهند که گمان می کنند با ذهنهای ستیز جوشان سازگار است. مدام برای دیگران نطق می کنند که روز قیامت می رسد، باید از پل صراط بگذریم، این پل از مو نازکتر و از تیغ تیزتر است و گناهکارها نمی توانند از پل بگذرند و به دره‌های جهنم سقوط می کنند و تا ابد عذاب می کشند. بعد می گویند آنهایی که با فضیلت زندگی کرده اند از پل رد می شوند و تا ابد با حوری‌ها در بهشت به سر می برند. آنها از آخرت فقط همین دوتا را می فهمند و بس. یا از جهنم می ترسند یا منتظر پاداش بهشتند، حالان که اصل عشق خداست و این اصل را فراموش می کنند. قاعده 25: فقط در آینده دنبال بهشت و جهنم نگرد. هرگاه بتوانیم کسی را بدون چشم داشت و حساب و کتاب دوست داشته باشیم، در اصل در بهشتیم.
هرگاه با یکی منازعه کنیم و به نفرت و حسد و کینه آلوده شویم با سر به جهنم افتاده ایم. چرا اینقدر به بعد از مرگ میاندیشی؟ تنها زمانی که میتوانی به درستی وجود یا عدم وجود عشق را در زندگیمان درک کنی همین لحظه اکنون است. راهنمای عاشقان نه ترس از جهنم است و نه اشتیاق پاداش بهشت. آنها در دریای بیکران لدنی شناورند. طایفه صوفیان عاشق خدایند. این عشق بی واسطه است، بی پیچ و خم، بی چشم داشت. عشق قدیم ترین و پابرجاترین سنت روی زمین است. عاشق رانده می شود اما نمی راند. عاشق آزار می بیند اما آزارش به مورچه هم نمی رسد. عاشق که شدی می فهمی. دلت به کیسه مخملی تبدیل می شود و درونش گلوله ابریشمی. با این دل نازک نمی توانی کسی را برنجانی. آنگاه به صف عشاق می پیوندی. نترس، در عشق که فنا شوی تعاریف ظاهری و مقوله های ذهنی دود می شود و هوا می رود و از آن نقطه به بعد چیزی به نام من نمی ماند. تمام منیت می شود صفری بزرگ. آنجا نه شریعت می ماند، نه طریقت، نه معرفت. فقط و فقط حقیقت است که می ماند و بس. دیروز که با مولانا درباره این امور صحبت می کردیم یک بار چشمانش را بست و این ابیات از لبهای عزیزش جاری شد. چه تدبیر ای مسلمانان که من خود را نمی دانم. نه ترسان یهودم من، نه گبرم نه مسلمانم. نه شرقیم نه غربیم، نه علویم نه سفلیم. نه زرکان طبیعیم نه از افلاک گردانم. دویی را چون بدر کردم دو عالم را یکی دیدم. یکی بینم یکی جویم، یکی دانم یکی خواهم. مولانا میگوید از من شاعر در نمی آید. راستش از شعر خیلی خوشم نمی آید، حالان که شاعری در درون اوست، آن هم چه شاعر توانایی. او برای پاره کردن پیلش دارد آماده می شود. دویی را دیر زمانی است بیرون کرده. آنچه در نظر دیگران جدا جداست در نظر او تک و واحد است. آری حق با مولاناست. او نه شرقی است نه غربی، اهل دیاری کاملا دیگر است. جزو ملتی است کاملا جدا، ملت عشق. الا بوستون 12 ژوئن 2008. رمان ملت عشق تمام شد. الا به پایان کتاب رسید. گزارشش را کامل کرد. خیلی دوست داشت نظرش درباره رمان را به عزیز بگوید، اما فکر کرد این کاری غیر حرفه‌ای است. جلوی خودش را گرفت. کار و عشق نباید با هم قاطی شود. باید کاری که به او سپردند تمام کند. به عزیز نگفته بود توی کتاب فروشی هرچه درباره مولوی پیدا کرده خریده و شبها پیش از خواب مثنوی می‌خواند. با وسواس زیاد روابطش را از کارش جدا کرده بود. اما آنچه در 12 ژوئن رخ داد مرزی را که میان کار و عشق بود از بین برد. الا تا آن روز نمیدانست عزیز چه شکلی است. در سایتش عکسی از او وجود نداشت. الا اوایل لذتی جداگانه می برد از اینکه نمیدانست با چه کسی نامه‌نگاری می کند، ظاهرش چه شکلی است، و نیازی هم به این کار نمیدید و زهرا هم از او هیچ عکسی نمیخواست و این برایش عجیب بود. در دنیای امروز که دنیای تصویر محور است، چگونه ممکن است آدم با کسی صمیمی شود که او را ندیده باشد؟ سرانجام الا طبق معمول تصمیمی ناگهانی گرفت و یکی از عکس‌های قدیمیش را برای عزیز فرستاد. عکسی با سایه، با پیراهن صورتی و لبخندی بر لب و آسمانی 40 تکه، تکه‌های خاکستری کبود سرخ، از آن عکس‌هایی که خیلی دوستشان داشت و احساس می‌کرد حال و هوای عارفانه دارد. طول نکشید که
زهارا هم اولین عکسش را فرستاد. در آن عکس میان یک دوجین بچه موسیاه چشم بادامی قد و نیم قد ایستاده بود. پیراهن کتانی سیاه و بلندی به تن و شلواری سیاه به پا داشت. بینیش باریک و بلند بود. خطوط چهرهش خشن اما حالتی ملایم و مهربان داشت. با اعتماد به نفسی عمیق و گردن آویزی به شکل خورشید از گردنش آویزان بود. خطوط چهرهش خشن بود اما حالتی ملایم و مهربان داشت. استخوان گونه‌اش برجسته و پیشانیش بلند بود. موهای بلند و سیاهش روی شانه‌هایش ریخته بود. چشمان سبزش حالتی آرام داشت. با اعتماد به نفسی عمیق. گوش راستش گوشواره داشت و گردن آویزی به شکل خورشید از گردنش آویزان بود. در زمینه عکس دریاچه نقره‌ای مثل آینه می درخشید. الا احساس کرد قبلا او را جایی دیده است. زهارا به شکل حیرت انگیزی شمس تبریزی را به یادش می آورد. عزیز در یکی از ایمیل هایش گفته بود اسکاتلندی است. پس چرا اسمش شرقی و اسلامی است؟ اسم واقعیش چیست؟ زهارا چه معنایی دارد؟ یک چیز دیگر هم ذهن او را به خود مشغول کرد. آرزو. او آرزو داشتن را فراموش کرده بود و فراموش کرده بود که زن است. او آرزو کرده بود، در آن لحظه آرزو داشت مردی در کنارش باشد. این آرزو چنان دلهره آور بود که سری لپتاپش را بست و از آشپزخانه دور شد. مولانا در قونیه 29 صفر 643. گاهی وقتها آدم خیال میکنه زندگیش کامل و بی نقص است. بعد اسیر عادتها و تکرارها می شود. خیال می کند که دارد زندگی می کند و از این به بعد هم زندگی خواهد کرد. بعد در لحظه نامنتظر کسی می آید که شبیه هیچ کس نیست. خودت را در آینه این انسان نو می بینی. آینه سحرآمیز. و تو میفهمی که سالهای سال در اصل همیشه با نوعی احساس نقصان زندگی کرده ای و در حسرت چیزی ناشناخته بوده ای. حقیقت مثل سیلی به صورتت میخورد. این شخص خلأ درونت را نشانت میدهد. ممکن است پیری، استادی، دوستی، رفیقی، همسری یا گاه کودکی باشد. مهم این است روحی را بیابی که کاملت کند. همه پیامبران این پند را داده‌اند. کسی را پیدا کن که خودت را در آینه وجودش ببینی. آن آینه برای من شمس است. انسان سالها می‌کوشد و قاموس خودش را می‌آفریند. برای هر مفهومی که به نظرش مهم است یک تعریف پیدا می‌کند. مثلا برای حقیقت، صداقت، سعادت، زیبایی، افتخار، اعتبار. بعد ناگهان غریبه‌ای می آید. قاموست را می گیرد و به گوشه‌ای پرتاب می کند و می گوید تمام تعریف هایی که تا امروز بدون قید و شرط پذیرفته ای از نو باید نوشته شود و همه دانسته هایت را هم باید فراموش کنی. این است کاری که شمس با من کرد. هر دانشی را که در درستیش شک نداشتم پاک کرد. من استاد بودم، مرا به جایگاه طلبگی نشاند. بله، وقتی کسی را اینقدر دوست داشته باشی دلت میخواهد خانواده‌ات، دوستانت، نزدیکانت هم در آن سهیم باشند و او را دوست داشته باشند و اگر تو را درک نکنند آزرده خاطر میشوی. اما متاسفانه خیلی ها بی آنکه از ماجرا خبر داشته باشند درباره دیگران قضاوت میکنند. به نظر آنان شمس درویشی عصیانگر است، سرکش و کل شق است. معلوم نیست چه کار میخواهد بکند. آدمی غیر قابل اعتماد است. آدمهایی که همیشه به دروغ و دوز و کلک عادت کرده اند تا به تحمل زبان تند و لهجه صریح شمس را ندارند. به خاطر اینکه وقتی دیگران ریاکارانه ادب را رعایت میکنند، شمس لجوجانه پتهشان را روی آب میریزد و هر حرفی که داشته باشد صریح و رک تو روی آدم میگوید. تا حالا ندیدم پشت سر کسی حرف بزند. به نظر من شمس طلسمی است که کائنات را میچرخاند. دل شمس به کاروان سرایی میماند
و هر چه بگردی تمام نمی شود. من در وجود شمس آینه روحم را دیدم و همرازم را. چون این ملاقاتی در زندگی فقط یک بار اتفاق می افتد. 37 سال یک بار. همین پرسند چرا شمس را اینقدر دوست دارم؟ چه جوابی می توانم به آنها بدهم؟ هر کس این سوال را بکند پیداست نمی فهمد. هر کس بفهمد سوال نمی کند. به یاد حکایت خلیفه هارون الرشید افتادم. خلیفه که شنیده بود مجنون لیلی را دیوانه‌وار دوست دارد، کنجکاو شده بود بداند لیلی چگونه است. با خود گفت حتما او بسیار زیباست که این چنین مجنون مست و دیوانه شده. سرانجام دستور می‌دهد لیلی را به قصرش بیاورند. در آنجا لباسی زیبا بر تنش می‌کنند، بزکش می‌کنند و به حضور خلیفه می‌آورند. اما همین که لیلی روبنده را کنار می‌زند، خلیفه سرخورده می‌شود. گمان می‌برد که او زنی است معمولی مثل هزاران زن دیگر با نقص‌های خودش. خلیفه سرخوردگیش را پنهان نمی‌کند و می‌گوید لیلی لیلی که می‌گویند تویی؟ کجای این قیافه مجنون را خاطرخواه خودش کرده؟ تو که زنی معمولی هستی. لیلی این را که میشنود میخندد. میگوید بله من لیلیم، اما تو مجنون نیستی. باید مرا با چشم مجنون ببینی. خیال نکن طور دیگری به رازی که عشق مینامند میتوانی برسی. چیزی را که خلیفه نفهمید بسیاری از مردم هم متوجه نیستند. واقعا چگونه میتوانم عشق را برای مردم توصیف کنم؟ عشق در نظر کسی که عاشق نیست کلمه خشک و تو خالی است. نیمی فریب نیمی سفسطه. آن که عاشق نیست عشق را نمی بیند. چه کار باید بکنم تا بفهمند برای دیدن شمس تبریزی لازم است با چشم مجنون نگاه کنند، نه چشمی که از قبل قضاوت و داوری خود را کرده است. عشق در نظر کسی که عاشق نیست کلمه خشک و تو خالی است. نیمی فریب نیمی سفسطه. آن که عاشق نیست عشق را نمیفهمد. آن که عاشق است نمیتواند وصف کند. در این صورت در جایی که کلمه ها توان ندارند عشق را مگر میتوان در قالب سخن ریخت؟ سلطان ولد در قونیه 3 ربیع الثانی 643. کم کم دارم نگران حال برادرم میشوم. اگرچه که علاءالدین همیشه همینطور عصبی و حساس بود، بچه هم که بود زود جوش می آورد، اما این اواخر انگار عصبی شده، انگار رو شمشیر نشسته، فوری عصبانی می شود. به نظرم دنبال کسی می گردد تا دقیقه‌اش را سر او خالی کند. کوچکترین مسئله‌ای باعث می شود داد و هوا راه بندازد. آنقدر عصبی است که همه از او فرار می کنند. امروز داشتم نوشته های پدرم را پاک نویس می کردن که پشت سرم صدایی شنیدم. علاءالدین بود. لب پایینش را به دندان گرفته بود و زیر چشمی نوشته هایم را تماشا می کرد. پرسید چه کار داری می کنی؟ گفتم یکی از رساله های قدیمی پدر را بازنویسی می کنم. می خواهم همه‌اش را پاک نویس و نسخه برداری کنم. علاءالدین با حالتی مسخره نگاهم کرد. پرسید چه فایده ای دارد؟ مگه متوجه نیستی؟ پدرمون درس دادن و موعظه کردن رو فراموش کرده. دیگه تدریس هم نمی‌کنه. تمام مسئولیتش رو گذاشته کنار. داری یه کار احمقانه میکنی. حرفش رو بریدم. این وضع موقتیه. وقتش که برسه مطمئنم درس دادن دوباره شروع میکنه. خودتو گول نزن. مگه نمیبینی پدر برای کسی به جز شمس وقت نداره؟ اون درویشی که همیشه آواره و سرگردون بوده حالا اومده تو خونه ما کنگر خورده و لنگر انداخته. علاءالدین با حالتی تمسخرآمیز خندید. به نظرم اومد منتظر است من با او همراهی کنم و بخندم. اما وقتی دید دهانم را باز نکردم ساکت شد و با حالت عصبی شروع به راه رفتن کرد. بعد ادامه داد همه جا در مورد ما حرف میزنن. در دروازه رو میشه بست، در دهن مردم رو نمیشه بست. یه درویش یلاقبا عالم بزرگ دنیای اسلام و سرانگشتش داره میچرخونه. ببین داداش، اعتبار پدرمون برف شده زیر آفتاب تموز. اگه فوراً این اوضاع رو درست نکنه به خودش نیاد یک طلبه هم براش نمیمونه. هیچ کس دیگه به استادی قبولش نمیکنه. خب حق دارن مردم. چطور برای همچین آدمی احترام قائل باشن؟ من به برادرم نگاه کردم. پشت لبش تازه سبز شده بود، اما با حرکت دست و طرز حرف زدنش میخواست بگوید من مرد شدم. خدای من از پارسال تا حالا چقدر عوض شده. میدانستم که عاشق است و دل به کسی داده،
اما نمی توانستم بپرسم خاطرخواه چه کسی شده. گفتم ببین علاءالدین، میدونم شمس رو دوست نداری، اما بالاخره مهمون ماست، باید احترامش رو حفظ کنیم. اصلا تو چیکار به حرف مردم داری؟ مردم همیشه از کاه کوه میسازن، تو هم همینطور داری مسئله رو بزرگ میکنی. گفت من از کاه کوه میسازم؟ به این بدبختی که سر اون اومده میگه کاه؟ کور شدی؟ نمیبینی؟ یک صفحه دیگر به دست گرفتم، سطح ظریفش را نوازش کردم. خوشحال بودم که کلمات پدرم را رونویسی میکنم و به این ترتیب کمک میکنم تا عمرتان طولانی شود. اینطوری بعد از یک قرن هم مردم میتوانند آثار پدرم را بخوانند و فیض ببرند. از اینکه نقشی کوچک در انتقال معلومات از نسلی به نسل دیگر داشتم احساس غرور میکردم. علاءالدین با چشمانی پر از کینه و بدبینی به کاغذهای پیش رویم نگاه کرد. لحظه‌ای در چهرهش کودکی نیازمند محبت پدر دیدم. در آن لحظه فهمیدم علاءالدین از شمس عصبانی نیست، از دست پدرم عصبانی است. لابد با خودش میگفت به اندازه کافی از او مراقبت نکرده و نمیتوانست بپذیرد با همه اعتبار و مقامش در برابر بیماری که مادرمان را در جوانی به کام مرگ کشید هیچ کاری از دستش بر نمی آمده. علاءالدین زیر لب گفت همه میگن شمس پدرمون رو سحر کرده، میگن شمس را حشاشین فرستادن. حرفش را بریدم. حشاشین فرستادند؟ تو همین مزخرفات رو باور میکنی؟ دستم رو روی شانه‌اش گذاشتم. مگر نمیدانی که حشاشین دیگر مثل سابق نیستند؟ خیلی وقت از پراکنده شدند، فقط اسمی از آنها مانده. علاءالدین ادامه داد بله، همه میگن 3 فرمانده حسن صبا تونستن سالم بمونن، فرار کنن. اونا مخفیانه از علمود خارج شدن و هم قسم شدن هر جا برن بلوا بپا کنن. یکی از اینا به قونی آمده، اسمش شمسه. دیگر کم مانده بود کاسه صبرم لبریز شود. گفتم انصاف داشته باش، گیریم که شمس رهبر حشاشین باشد، چه کار به پدر ما دارد؟ چقدر تو ساده ای سلطان ولد. معلومه، چون از آدمای با نفوذ متنفرن، دوست دارن آشوب بپا کنن. پدر ما آدم معتبریه، حداقل یه زمانی اعتبار داشت. آنقدر اسیر توهمات و توطئه‌های خیالی شده بود که از هیجان لپاش گل انداخته بود. وقتی با او حرف می زدم متوجه شدن که باید بیشتر مراقب باشم. ببین برادرم، آدم‌ها بدون فکر حرف میزنند. این داستان‌ها رو جدی نگیر. ذهنت رو از شک و غرض پاک کن. نمی‌بینی دارن مسمومت میکنن. علاءالدین با حالتی رنجیده خاطر چند نفس عمیق از بینی کشید، اما چیزی نگفت. بعد گفتم ببین، تو مجبور نیستی شمس رو دوست داشته باشی، اما به خاطر پدرمون باید بهش احترام بذاری. علاءالدین با دقت و دلخوری نگاهم کرد. شاید برادرم فقط از دست شمس عصبانی نبود، یا از پدرم فقط رنجیده نبود، از من هم دلخور بود، چون من مایوسش کرده بودم. انگار بها دادن به شمس ضعف و بزدلی بود. شاید به نظر او برای به دست آوردن دل پدرم باید چاپلوسی میکردم و طوری رفتار میکردم که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. دلم شکست، اما باز هم نتوانستم از دستش عصبانی بشم. هرچه باشد برادر کوچکم بود. نگاهش که میکردم یک پسر بچه ای را میدیدم که در کوچه ها دنبال گربه میکند، تو چاله های پر شده از آب باران میرود و پاهایش را گلی میکند، تمام روز نان ماست سق میزند. آن بچه توپل که قدش هم نسبتاً کوتاه بود، خبر مرگ مادرمان را که شنید یک قطره اشک نریخت. تنها کاری که کردیم بود که سرش را خم کرد و به پاهایش نگاه کرد، انگار از چارق‌هایش خجالت کشیده باشد. لبهایش را جمع کرد و در همان حال ماند. کاش گریه می کرد، کاش اینقدر همه چیز را توی خودش نمی ریخت. پرسیدم علاءالدین، یادت میاد توی کوچه با بچه ها دعوا کرده بودی؟ بعد گریه کنان اومدی خونه؟ از دماغت خون می اومد؟ مادر خدا بیامرزمون به تو چی گفت؟ توی ذهنت چهره آن آدم را با چهره کسی که دوست داری عوض کن. خب اینو امتحان کردی که چهره شمس رو با چهره مادرمون عوض کنی؟ شاید اینطوری چیزهای دوست داشتنی در وجود او پیدا کنی. تبسمی نامحسوس بر لبان علاءالدین نشست. دلم آب شد. برادرم را در آغوش گرفتم. او هم پس از مدت‌ها تنگ در آغوشم گرفت. خیال کردم همه چیز رو به راه شد و میانه‌اش با شمس دارد خوب می شود. اما چقدر من صاف و ساده بودم. چقدر اشتباه فکر می کردم.
مولانا در قونیه، رجب 643. امروز صبح هنگام سپیددم با شمس از خانه بیرون آمدیم. مدتی در دشت و چمنزار میان چشم سارها اسب دواندیم و از هوای صبحگاهی لذت بردیم. شمس خرقش را روی زمین پهن کرد. کنار هم به نماز ایستادیم. بعد از نماز موقع دعا نه فقط برای خودمان بلکه برای همه انسانها دعا کردیم. قاعده 26: کائنات وجودی واحد است. همه چیز و همه کس با نخی نامرئی به هم بسته شده‌اند. مبادا آه کسی را برآوری، مبادا دیگری را به خصوص اگر از تو ضعیف‌تر باشد بیازاری. فراموش نکن که اندوه آدمی تنها در آن سوی دنیا ممکن است همه انسانها را اندوهگین کند و شادمانی یک نفر ممکن است همه را شادمان سازد. شمس گفت به قونیه که رسیدم زیر این درخت نشستم. در اینجا با مردی روستایی آشنا شدم که شیفته تو بود و می گفت موعظه هایت اندوه را میراند. گفتم بله، آن وقتها به من می گفتند صراف سخن، اما دیگر دل و دماغ موعظه ندارم، خطبه نمی توانم بخوانم. شمس گفت نگران نباش، باز صراف سخن می شوی، اما با یک فرق. قبلا عقلت موعظه می کرد، از این به بعد دلت ترانه می خواند. همه جای زمین انسانها در پی خوشبختی اند و میخواهند کامل شوند، اما راهنمای معنوی ندارند. سخنان تو در آینده به آنها کمک خواهد کرد راهشان روشن شود. من در این راه به تو کمک خواهم کرد. شمس ادامه داد تنها نگرانیم پوسته‌ای هست که درونش پنهان شده ای. آدمی مشهور و مقتدری، طرفدارهای زیادی داری، اما انسانهای عادی را چقدر میشناسی؟ سقوط کرده ها و رانده شده ها را چقدر میشناسی؟ بدون آنها جامعه را نخواهی شناخت. مست ها، گداها، دوست ها، روسپی ها، قمارباز ها، انگ خورده ها، فراموش شده ها، همه مخلوقات خدا را باید دوست بداریم. تو اینها را چقدر میشناسی؟ همانطور که صحبت میکرد در چهرهش محبتی پدرانه موج میزد. شمس خم شد، مشتی خاک برداشت، از میان انگشتانش کم کم به زمین ریخت. بعد دوباره خم شد و تکه چوب برداشت. با تکه چوب دایره‌ای بزرگ دور درخت بلوط کشید. بعد دستهایش را رو به آسمان بلند کرد، انگار منتظر بود دستی نامرئی او را به حرکت درآورد. سپس شروع کرد به چرخیدن درون دایره. در حال چرخ زدن اسماء حسنای خداوند را می شمرد. ابتدا آرام و آهسته، با دقت، بعد از خود بی خود، انگار هماهنگ با آهنگی تند شونده، با قدرتی مافوق انسانی. چرخید و چرخید و چرخید. تمام کائنات و ستارگان و ماه با او به سما پرداختند. موقع تماشای این رقص فوق‌العاده نتوانستم بر اشک چشمم حاکم شوم. رهایش کردم تا طلسم لحظه وجه هم روحم را در بر بگیرد و هم تنم را. سرانجام شمس از سرعتش کاست و ایستاد. همانطور که بریده بریده نفس میکشید، با صدای خفه، طوری که انگار از غیب خبر آورده باشد، گفت ببین مولانا، روزی میرسد که به تو شاعر عشق بگویند. انسانهایی از شرق، غرب، شمال، جنوب، انسانهایی که حتی صورتت را ندیده اند، از کلمه هایت الهام و فیض و جسارت خواهند گرفت. باور کردن این حرفها برایم سخت بود. پرسیدم چطور همچین چیزی امکان دارد شمس؟ گفت نه با درس و موعظه بلکه با شعر. گفتم آخر من که شاعر نیستم، من عالمم. من سر و کارم با علم و عرفان است، نه با شعر. شمس لبانش را جمع کرد، گفت دوست من، تو از بزرگترین شاعرانی هستی که به این دنیا آمده اند و بعد از این خواهند آمد. حوصله بحث نداشتم. گفتم حالا گیریم حرفت درست باشد. هر کاری که لازم باشد باید با هم انجام بدهیم. در این هنگام شمس سکوت کرد. خاموشی شوم همه جا را فرا گرفت. نگاهش را از من دزدید. با اصرار پرسیدم شمس چی شده؟ از چیزی ناراحت شدی؟ سرانجام به سختی، انگار که بخواهد اعترافی بکند، لب به سخن گشود. ببین دلم میخواهد در این راه تا آخر عمر همراهت باشم، اما نمیتوانم. وعده ای دارم، همیشه نمیتوانم پیشت بمانم، باید بروم. با دستپاچگی پرسیدم این چه حرفی است؟ کجا میخواهی بروی؟ هیچ جا نباید بروی. شمس گفت دست من نیست. ناگهان بادی به سوی من وزید.
هوا یک دفعه سرد شد. آن لحظه در آنجا موسم پاییز انگار که با چاقو بریده باشندش به پایان رسید. از آسمان پاک و درخشان نم نم باران به روی من باریدن گرفت. در آن لحظه برای اولین بار این فکر که روزی شمس ترکم می کند و از پیشم می رود با همه تیرگیش از ذهنم گذشت. دلم گرفت، سینه‌ام به درد آمد، انگار کیسه کیسه بار بر پشتم نهاده باشند. سرم را برگرداندم، نتوانستم به چشمهایش نگاه کنم.